سلام برعکس یوتیوب پوریا صادقی. امروز اومدم باهاتون یه مهمون ویژه که خیلی دوست داشتم باهاش ویدیو بگیرم، به خاطر اینکه یه جوونیه که تو ایران کارش واقعا درسته. من خودم اولش که باهاش آشنا شدم می‌خواستم کلی باهاش صحبت کنم ببینم چه جوری تونسته انقدر لوح یوتیوب پشت سر هم بگیره و واسم خیلی جالب بود. واسه همین گفتم که حالا من دارم یه سری پادکست میسازم، خیلی‌ها گفتن که با یه نفرم که یوتیوبر توی ایران صحبت بکن. گفتم چه کسی بهتر از علی اکس شات. سلام همگی، خوش اومدین. سلام آقا پوریا، مرسی که ما رو دعوت کردین به برنامه پادکستتون و اینکه خیلی خوشحالم که اومدیم با هم دیگه ویدیو هم رکورد کنیم، یه پادکست خیلی خفن. همین دیگه، خیلی خوشحالم. بچه من یه سری سوال آماده کردم که میخوام از علی بپرسم. علیرضا درسته؟ آره علیرضا. و این علی میگن. علیرضا. علی میگن تو خونه میگن علی، بچه‌ها آره دقیقاً همه میگن علی. بعدش میخواستم یه سری سوال بپرسم در رابطه با بیشتر یوتیوب، حالا با بیزنسی که راه انداخته، گیمینگ، و اینکه اصلا چه جوری وارد این قضیه شد. میخوای توضیح بدی از اول که چه جوری وارد یوتیوب شدی؟ چون تو سنت کمه، درسته؟ سنت چقدره؟ من الان 3 ماه دیگه میشم 23. 3 ماه دیگه میشه 23. آره. پرفکت، خیلی عالی. ولی وقتی یوتیوب شروع کردی چند سالت بود؟ شروع کردنی تقریبا 19 میشه، آخر 19 بود دیگه. همین دیروز دقیقاً چیز بود، یه جور تولد چنلم بود که تولد 4 سالگیش میشد. 3 سال یا 4 سال. کدوم چنلت؟ چنل کلا 3 تا چنل دارم. یه الیکس شاته، یه الیکس شات گیمه، اون یکم الیکس شات 2. اون الیکس شات همون اصلیه است، یعنی اونی که اول شروع کردم و کلا یه سال اول تو اون فعالیت کردم. اون اولین چنلم بود. آره 27 دی سال 99 بود اشتباه نکنم اونو استارت زدم. بعد از اون حدود 1 سال بعدش تو روز تولدم اومدم چنل دوممو زدم. چنل گیم بود که به جی تی ای خیلی علاقه داشتم، اومدم چنل گیمو زدم. بعد اون چنل گیم یه رشد خیلی عجیب غریبی کرد که کل حاشیه شد و نمیدونم ویو فیک میزنی، ساب فیک میزنی و اینا. توی 4 ماه 4 و نیم ماه به 100 کا رسید اون چنله. بعد 1 سال اونو کلا فعالیت کردم. بعد سال بعدش دوباره روز تولدم اومدم چنل سومو زدم که چنل ریاکت بود. پس یعنی واسه هر کاری که میکنی یه چنل جدا زدی. آره. من یکی از سوالا بود که می‌خواستم بپرسم، مثلا میگم چرا انقدر چنل داری؟ اگه همه انرژی تو میذاشتی روی یه چنل بیشتر جواب نمیگرفتی. البته تو خیلی حرفه‌ای، واسه همین دوست داشتم اینو خودت هم جواب بدی، چون خودم الان تو این قضیه میخوام ببینم بهتره که من پلی لیست‌های متفاوتی بزنم، یعنی که بهتره بیام مثلا یه چنل جدایی بزنم. این الان فکر کنم مشکل همه یوتیوبراست. یعنی همه دوست دارن که یه چنل داشته باشن، گیم بذارن، چالش بذارن، ولاگ بذارن، هر چیزی که دوست دارن تو یه چنل بذارن. من خودم یه سال اول همین بود، یعنی کلا هر ویدیویی که رکورد میکردم، چه چالشی چه گیم و اینا، توی یه چنل میذاشتم. بعد دیدم که مثلا ویو نمیگیره. یه نفر میاد به خاطر ولاگ منو فالو سابسکرایب میکنه، بعد من فرداش میام گیم میذارم اونو نگاه نمیکنه. بعد اومدم به خاطر همون کلا گیمو جدا کردم، فقط جی تی ای یه دونه چنل جدا زدم برای جی تی ای. و فقط چون تک موضوع بود، یعنی موضوعش فقط جی تی ای بود، اون باعث شد که یه رشد خیلی عجیب غریبی بکنه. بعد اونجا بود که فهمیدم که مثلا باید تو یه زمینه کار کنم، مثلا زمینه‌های مختلفو بیاریم تو چنل. اون باعث پیشرفت نمیشه مگر اینکه شناخته شده باشی. مثلا من الان چهره‌ام مثلا شناخته شده باشه دیگه، مثلا 50 60 تا ویو ثابت و دیگه دارم. حالا هر ویدیوی گیمی بدم، تو هر چنلی بدم، اون ویو رو میخوره. ولی نه، اولش که استارت میزنیم باید یه جوری باشه که مثلا مخاطب بگه آره من میخوام جی تی ای نگاه کنم، برم مثلا الیکس شات رو دنبال کنم. اینجوره. برای همین برای هر موضوع اومدم یه چنل زدم. بهتره که مثلا من الان خود من وقتی که دارم، من چون چنلم همینطوریه، مثلا پادکست میذارم، ولاگم میذارم، چیزای آموزشی هستش. حالا یه مدت چیزای شاید فانی تر هم میذاشتم که دیگه اونا رو نذاشتم دیگه بعد از یه مدتی، چون دیدم که مثلا یه چیز خنده‌دار میذارم میریزه اساسا. آره ویوش خیلی کم میشه. آره هم ویوش کم میشه، هم مثلا اون کسایی که اومدن واسه پادکست مثلا چنل رو نگاه میکنن، مثلا یه چیز دیگه میبینن که خیلی متفاوت تره میریزونن. حالا اومدم ولاگای جدیدم و یه کاری کردم که هم ولاگ هم یه چیز آموزنده توش داره، باز مربوط شده به چنل. دقیقاً ترکیبی انجام دادم که آره این الان این بهترین چیزی که واسه من جواب میده. من خودم دوستش دارم. ولی تو فکرش بودم که بیام واسه مثلا کار دیگه هم چنل بزنم یا پلی لیست بزنم. مثلا من الان تورای خونه‌های لاکچری که میخوام بذارم، مثلا میگم اونو بیام یه چنل جدا بکنم یا اینکه بیام یه پلیلیست بذارم. البته بخوام این خیلی چیز متفاوتی نیست هنوز توی ملک و ریل استیت و اینا. شاید با پلیلیست جواب بده. نظر تو چیه که حرفه این کاری؟ پلیلیست خوبه، یعنی مثلا شناخته شده که میشی. مثلا یه نفر که شما رو ببینه میفهمه که آقا مثلا شغلتون چیه، مثلا چیکار میکنی. من کلا این پیشنهاد به همین میگم فقط چنل جدا بزنین، چون چنل جدا بزنم مثلا من خودم علاقه دارم به ملک و خونه و ریل استیت و اینا، مثلا میام اون چنل رو سابسکرایب میکنم و کلی ویدیوهای شما رو میبینم. هم واچ تایم میره بالا، هم تایم بیشتری روی چنلتون میذارم.
این یوتیوب مثلا میبینه که مخاطبو نگه داشتیم، مثلا علاقه داره مخاطب، ویدیوهاتون رو بیشتر ساجست میکنه. ولی من نه، مثلا توی همین چنل که داریم بیام یکی از ویدیوهاتون رو ببینم، یکیشو میبینم، دو تاشو نمیبینم، دوباره یکی دیگه که مثلا مرتبط با ریل استیت اونو میبینم، دوباره اون یکی رو نمیبینم. این یکم نوسان ایجاد میکنه. مثلا یوتیوب فکر میکنه که ویدیوهاتون بعضیاش خوبه، بعضیاش مثلا به درد نمیخوره. ولی خب اولش به نظرم خوبه که مثلا توی یه چنل شناخته بشین، بعدش یه چنل جدا بزنین که مثلا فقط موضوعش یکی باشه. خیلی عالی، خیلی عالی. خب بگو ببینم 19 سالگی چی شد که وارد یوتیوب شدی؟ قبل یوتیوب که کلا به یوتیوب علاقه داشتم، یعنی اون موقع اولین کسا میا پلیز بود، با آریا رو خیلی دنبال می‌کردم ویدیوهاشونو. بعد به یوتیوب خیلی علاقه داشتم، ولی خب مثلا اون دل و جرأتی که بیام، من خیلی بچه خجالتی بودم، یعنی جلو دوربین و اینا اصلا تعطیل. گفتم که مثلا جلو دوربین من نمیتونم بیام. بعد یکی از بچه‌ام دوستای صمیمیم به یوتیوب علاقه داشت، به اون گفتم شروع کن. بعد اون شروع کرد، دیدم که نه مثلا اوکی، توی ویدیوهاش کم کم دارم میرم، تصمیم گرفتم که خودم هم شروع کنم. گفتم چرا بقیه شروع می‌کنن، بذار ما هم شروع کنیم دیگه. بعد ویدیو اولو گرفتم، دومو گرفتم، یه کم کم اینجور استارت شدن. یعنی علاقه‌شو داشتم. قبلش کلا کارم با کامera و اینا بود، یعنی عکاسی فیلمبرداری کار می‌کردم، بعد کار گرافیک و اینا. بعد آره یکم مثلا آشنا بودم با این محیط و گیم هم که کلا صبح تا شب گیم می‌زدیم. بعد گفتم یه به این دوتا که علاقه داریم، خب یوتیوب هم استارت بزنیم. اولش که میگفتم هیچ کس ویدیو ما رو نمی‌بینه، یعنی اون ذهنیتی که اولش همه فکر رو می‌کنن، اون ذهنیت که من موفق نمی‌شم دقیقاً همون بود. گفتم اوجش بهتر کنه ما 1000 تا ساب حالا بگیریم، خیلیه. بعد استارت زدم. اون یه سال اول که خیلی سخت بود، با یعنی واقعا هر کی بود جا میزد. یعنی یوتیوب همین جورن که مثلا استارت میزنن، دوستان از ماه دوم سوم یه درآمد عالی، یه ویو عالی، یه رشد خیلی خفن و اینا. ولی من حدود یک سال و 5 6 ماهش کلا خیلی ویوها خراب بود و حتی مثلا این مشاور یوتیوب هم یه بار رفتم به من گفت وضع چنل خیلی خرابه، تو نمیتونی یوتیوبر موفق بشی و فلان و اینا. ولی اهمیت نداره. آره. بعد همینجور ادامه دادم، ویدیو هی دادم این تکرار که استمرار رو میگن داشته باشین همون بود. استمرار رو داشتم. مثلا درآمد ماهیانه یوتیوبم به درآمد که رسید ماهیانه 600,000 تومان بود. بعد من کنارش عکاسی فیلم برداری میکردم، پول اونم میوردم برای یوتیوب خرج میکردم دوباره و اینجور ادامه دادم. بعد آخرش دیگه این چنل گیمو زدم. اون چنل گیم یه دفعه چون موضوعش متفاوت بود و حالا کل کیفیت ویدیو فرق میکرد، اون یه رشد عجیب غریبی کرد و کلا دیگه بیشتر یوتیوب دیگه چسبیدم. دیلی کلا چند ماه کار کردم، اون باعث شد که رشد خیلی بهتر بشه. درسته. و لوح اولت چقدر طول کشید بگیری؟ لوح اولو من 8 فروردین چنل رو تازه استارت کردم، یعنی همون چنل جی تی ای. و بعد ماه اول که هفته یه دونه ویدیو میدادم، کلا الکی مثلا جدی نگرفتم، گفتم اینم پیشرفت نمیکنه دیگه. ولی تقریبا 8 فروردین استارت رو زدم. من آخرای تیر بود یا اولای مرداد 100K شدم. بعد 8 ماه هم لوح یوتیوبم حالا تو راه بود، وسطای یه جنگ شد و آره نمیدونم حالا چی بود، انبارای پستا کلا به هم ریخته بود و اینا. 8 ماه طول کشید برسه دستم، ولی خب توی 4.5 ماه چنل به 100,000 رسید. تو خب مثلا تو سن 20 سالگی به چه درآمدی رسیده بودی از یوتیوب؟ فقط از یوتیوب؟ اوایلش که خیلی کم بود، به 20 سالگی تقریبا اون چنل و اینا گرفته بود، فکر کنم ماهیانه 2-3 میلیون بود. اون موقع باز کم بود، یعنی دلاری بخوام حساب کنم $120 $200 ماهی. $200 آره. اوکی. الان چقدر میگیره ماهی؟ چون این سوالا رو خیلی پرسیدن، اگه دوست داری جواب بده. بماند بچه. آره اون وقت روی هر 3 تا اکانتت اکتیو هستی؟ آره. الان این تقریبا 2 ماه و یکم فعالیتم کمتر شده، حالا یه مشکلاتی پیش اومده بود، ولی آره وسطا چیز کرده بودم. چنل گیمم دیلی شده بود، چنل ریاکتم دیلی کرده بودم، از این ورم چالش، یعنی هفته من نزدیک 12-13 تا ویدیو میدادم. بعد ادیتورای تیم خودت داری؟ آره تیمی داریم که مثلا خودت انجام میدی؟ آره ادیتور، یکی ایده پرداز تامنیلای ویدیوها رو میزنن، حالا منیجر هست ویدیو رو آپلود میکنن و اینا. کلا با تیمم حالا خیلی راحت تره. تو فقط ویدیوها رو میگیری و روی اون فایل آپلود میکنی؟ آره. در اصل من دقیقاً همین کارو میکنم. اون وقت برنامه‌ت واسه یوتیوب چیه؟ مثلا این چیزیه که دوست داری ادامه بدی، این کاری باشه که مثلا میشه به قول کانادا کریرت، اون شغلی که دوست داری همینجوری ادامه بدی، یا اینکه چون میدونم درسم داری، دانشگاه هم در کنارش میری دیگه، درسته؟ دانشگاه در کنارش دارم میرم. چی میخونی؟ دانشگاه داری چه درسی میخونی؟ مدیریت بازرگانی. خب یعنی فکر میکنی الان بعد از اینکه دانشگاه تمام بشه دانشگاه ادامه میدی، درس ادامه میدی، یا اینکه وارد اون بیزنس میشی، یا اینو میخوای ادامه بدی؟ نه
دانشگاه که اصلا بیخیال کلا یعنی دانشگاه میرم با استادا صحبت میکنم، میگم من کارم اینه، بیزینسم اینه و اینا، باهاشون صحبت میکنم، کنار میام میگن کلاسا رو نیا مثلا اینجورا. بعد این ترم هم مرخصی گرفته بودم، به استاد گفته بودم که آره مثلا میخوام یکم بچسبم به کار و بیزینس و اینا. یعنی خودشون هم دیگه میدونن دیگه الان واقعا آینده ای نداره همچین کارمندی و اینا تو ایران واقعا دیگه جواب نمیده اونقدر. برای همون دانشگاه که میخونیم حالا کنارش، حالا کنار این بیزینس هم داریم تحصیلمون هم میکنیم، ولی خب این یوتیوبو نه، اینو ادامه میدم چون خیلی علاقه دارم. میگم از اول که شروع کرده بودم، حالا هر چقدر چه پول بده و نده اینا کلا داشتم ادامه میدادم. این یوتیوبو ادامه میدم، حالا تو ادامه و سالهای آیندهم حالا بیزینس‌های دیگه‌ام تو فکرم یه پلنایی هست که حالا راه اندازی کنم. درسته. یه سوال دیگه ازت داشتم چون خیلی‌ها پرسیدن، توی یوتیوب که معروف میشی از چه روش‌هایی میتونی پول در بیاری؟ خود یوتیوب که هست، یعنی ویدیوهایی که حالا پابلیک میکنم اونا هستش. بعد معروف یه دونه درآمد خود یوتیوبه، درآمد خود یوتیوبه. آره اسپانسرها هست. اسپانسر تو ایران کمه ولی الان داره یکم حالا همچین فرهنگ سازی میشه، بیشتر داره میشه. اسپانسرها هستن. بعد تبلیغات مثلا داخل خود ویدیو دوباره همون اسپانسر میشن و کامیونیتی یوتیوب و حالا جدا از یوتیوب اینستاگرام هم اگه باشه مثلا پیج و اینا داشته باشه اونجا هم با سالا تبلیغات و اینا همکاری هم میکنید، چارج میکنید دیگه. مثلا یه کسی بگه من علی دوست دارم باهات یه ویدیو بسازم، مثلا کمک کنه یوتیوب منم ساخته بشه، وقت مثلا همچین پروگرامی هم داری که مثلا بگی اوکی من کمکت میکنم یوتیوب ساخته بشه، انقدر طول میکشه، انقدر مثلا هزینه شه؟ نه اونجور که هزینه بگیرم نه. من کلا حالا تو یوتیوب همکاری مثلا قبل اینکه 100 کا بشم به خودم قول داده بودم که تنها بیام به 100 کا سابسکرایبر برسم، یعنی هیچ کس حمایتم نکنه، با هیچ کس ویدیو ندم. حالا چند تا با بچا گرفتم، یعنی پیشنهاد خود بچا بودن که اومدن به من پیام دادن، من خودم به هیچ کس پیام نمیدادم. گفتم که باید خودم به اینجا برسم بعد بگم که رو پای خودم بودم، یعنی با کمک بقیه که این مثلا ویوش باعث شد منم بیام بالا اینا نه. ولی اونجور که مثلا بیام بگم نه بچا مثلا اینقدر به من پول بدین که بیام باهاتون ویدیو بگیرم، نه اینجور کلا ندارم. اوکی، ولی خب اگه یه نفر بگه من اصلا بهت مسیج بده بگه من خیلی دوست دارم باهات ویدیو بسازم، چیکار می‌کنی؟ مثلا هیچ آدم معروفی نیست، اصلا هیچ فالووری نداره ولی مثلا بازیش خوبه، میگه که من دوست دارم باهات ویدیو بسازم. اگه ویدیوشو شده، یعنی مثلا بعضی‌ها دیدم ویدیوهاشون خیلی خوب بوده، هم تو زمینه کاری خودم جی تی ای دیدم خوب بوده، مثلا کامیونیتیشون کردم، استوری کردم، بعد مثلا ویدیوهاشون رو حمایت کردم، ولی ویدیو نگرفتم تا الان. قبلا شاید گرفته باشم ولی الان امسال رو یادم نمیاد. توی ایران میخوای بمونی یا از ایران میخوای بری؟ احتمال زیاد که بریم. مثلا اولش که دیدم کاراتو، اصلا اولش من فکر نمی‌کردم ایرانی، یعنی اولش که داشتم کاراتو نگاه می‌کردم، اولش که داشتم کاراتو نگاه می‌کردم مثلا فکر می‌کردم مثلا بیرون از ایرانی. بعدش یه دونه ویدیو گذاشتی که ماشین جدید خریدی، بعد پلاک ماشین دیدم پلاک ایرانه، گفتم عجب این میشه تو ایران باشه. بعد بهت مسیج دادم توی اینستاگرام، بهت گفتم تو ایرانی یادت باشه؟ آره یادمه. آره بهت مسیج دادم تو ایرانی، گفتی آره ایرانی. گفتم واه این میشه اصلا تو ایران باشه، چه فکر نمی‌کردم. مثلا من خب خیلی تازه بودم توی کامیونیتی یوتیوب، مثلا کار یوتیوب اصلا انجام نمیدادم، اصلا ویدیو نمیساختم. بعدش ولی خب میدونی که چطوریه وقتی چند تا ویدیو میسازی بعد بهش عادت می‌کنی، مثلا نمی‌تونی مثلا روتین روزانت میشه. دقیقاً اصلا یه چیزی شده در کنار این زندگی شلوغ ما، یه چیزی شده که همینجوری ویدیو هم دارم میسازم. خیلی باحالت، من دوست دارم. میگم الان جدیداً داشته باشی، آره علاقه داشته باشی اصلا روتین زندگیت میشه، انگار انجام ندی نمیشه. خیلی خوبه. دقیقاً من خودم خیلی علاقه دارم به قضیه حالا ویدیو یا مثلا فیلم گرفتن، ادیت، مثلا ادیت البته خودم نمی‌کنم ولی مثلا همین ادیت‌های متفاوت که مثلا میشینی بچینی صحبت کنی، مثلا بچه‌ها انجام بدن، یا ریاکشنی که از مردم میگیری روی ویدیوهایی که میدی. الان خب مثلا ونکوور درسته بیشتر کاناداییان و چینی هم، ولی خب ایرانی هم زیاد داره. بعد الان چند وقته هر جایی که مثلا میرم، چون یه خیابونی ما داریم اینجا، تو خیابونش لانزدله، این خیابونه اصلا انگلیسی نیاز نداره صحبت کنی، فارسی همه چی حله، یعنی همه ایرانی ان تو این خیابونه، اصلا مغازه‌ها فارسی نوشته، تابلوهاشون فارسیه. بعدش دیگه جدیدا تو این خیابونه که اگه من برم مثلا خیلی وقت بود نرفته بودم اونجا که میرم دیگه همه اصلا یه جوری میشناسن، با اینکه مثلا من اونقدرم فالوور زیاد ندارم نسبت به شماهایی که این همه سابسکرایبر و فالوور دارید، ولی بازم خیلی مثلا رستوران میری یا هر جایی که میری همه میشناسنت. خیلی جالبه واسه من این قضیه، واسه این اصلا خودش یه موتیویشنیه که بیشتر کار بکنی. وقتی میبینی خب داره جواب میده، داری شناخته میشی، موتیویشن میشه که بیشتر کار بکنی، درآمدی هم داره به وجود میاره. یعنی من که خودم تازه شروع کردم که نه چند ماه شد دیگه، 7-8 ماه شد، ولی خب نسبت به شما که چندین سال هستین تازه تره. شما اول فکر کنم یعنی انگلیسی کار می‌کردی، من تا اونجایی که یادمه مثلا پیج انگلیسی داشتین و فارسی اومده بودی. من کتابینو معرفی می‌کردم اون موقع اوایل کارتونم بود، فالوتون کردم و اینا، یادتون باشه کامنت می‌ذاشتم، بعد پستاتون نگاه می‌کردم، خیلی خوب بود واقعا.
اون موتیویشن و انگیزه میگرفتم. آره من کلا برنامه این بود که خب همین اصلا کلا برنامه من همین بود که بتونم با جوونای توی ایران کانکت بشم، به خاطر اینکه حالا خیلی هاش از زبانشون خیلی خوب نیستش که بشینم مثلا الکس هورموزی رو گوش بکنم، بشینم پاتریک بت دیوید رو گوش بکنم، بشینم گرانت کاردون رو گوش بکنم، میدونی، یا خود ایلان ماسک حتی، یا مثلا هر کسی که میشینه صحبت‌های انگیزشی انجام میده. بعد نگاه کردم واقعا یه گپ خیلی بزرگی تو ایران وجود داره، یا اونایی که از این صحبت‌ها میکنن سنشون خیلی زیاده، مثلا آقای آزمندیان، یا مثلا میدونی یه سری آدمایی هستن که سنشون خیلی زیاده، واسه یه جوون‌ترا شاید سخت‌تر باشه با اونا وصل بشن، لازم درک کردن اینا مثلا چی میگن راجع به چی صحبت میکنن. دقیقاً یا مثلا جوونه میگه که خب این الان مثلا شده 60 سالش، اون موقعی که جوون بوده موقعیت بوده، الان که دیگه موقعیتی وجود نداره تو این دنیایی که همه مثلا نمیدونم جنگ هست، نمیدونم میدونی آب نیست، نمیدونم دلار انقدر شده، همه روحیه‌شون از دست میدن. ولی خب من قصدی که داشته بود که صحبت بکنم با ایرانی‌ها که توی حالا ایران هستن یا هر جای دنیا، یه سری جوونای مثل خودت که کارشون درسته، میدونی از مثلا 19 سالگی وارد بیزنس شدی، حالا قبلش هم که میگی وارد بیزنس بودی مثلا با یه کارهای دیگه می‌کردی، حالا وارد یوتیوب شدی، یعنی ذهنت ذهنیه که دنبال کار و درآمد و موفقیت و اینا بوده و اونا رو خب ما داریم بیشتر باشون وصل میشیم تا اینکه یه مدت بگذره، مثلا منم فالوورام خیلی زیاد بشه که بعدش مثلا کسی میاد ببینه دیگه بگه خب آره حالا مثلا این همه آدم، چون مثلا مردم اینطوری ان دیگه، اگه بیان روی پیج ببینن 10,000 نفر فالوور داره دنبالش نمیکنن، حتی اگه بهترین کانتنت هم این طرف بسازه. آره اگه ولی نگاه میکنم به تعداد فالوور و حالا چیزی که طرف داره. ولی وقتی مثلا یا 500,000 نفر فالوور داری میگه که خب اینو 100% من برم ببینم یه کار درستی انجام میده، این همه آدم دارن فالوش میکنن دیگه. مثلا الان سرعت حتی رشد چنلامون خیلی بیشتر هم شده. آره خیلی بیشتر. یه سوال ازت داشتم که برای خودم هم خیلی سواله، من خیلی یوتیوب فالوورامو پاک میکنه، سابسکرایبرامو پاک میکنه، اصلا عجیب غریبه. همه ما ایرانی هست. تو هم همینطوری درسته؟ آره الان خیلی زیاد شده. الان یعنی این 1.5 ماهه من یعنی روزانه، ماه پیش یعنی روزانه من تقریبا 900 تا 1 فالوور رو میگرفتم روزانه، بعد اون اومد رسید به 300 تا 400 تا، اون روز چک کردم شده 50. یعنی فعالیت و اینا کم نشده، فقط اون یوتیوبه که داره پاک میکنه، فقط به خاطر وی پی ان و ایناست که اون لوکیشن ایران رو تشخیص میده، فکر میکنه بات و ایناست، کلا ساور رو پاک میکنه. این خیلی بده. منم همینطور. حالا من رفتم نگاه کردم در عرض مثلا 90 روز گذشته 14,000 نفر از من پاک کرده. مثلا کاریش هم یعنی تعداد سابسکرایبرای من بیشتر پاک کرده. آره الان چنل همیشه اونجوره. الان چنل من آخرین بار که چک کرده بودم الان چنل میگم 260 خورده کا ساب داره، یعنی ساب واقعیشو داشتم چک میکردم نزدیک 600 یا 700 کا ساب بود. از اون 600 700 یعنی 200 تاشو داره حساب میکنه. مثلا من چند تا دوست دارم، یکی از دوستام اسمش نیاه، یه دونه چنل داره اسمش هست SWT. حالا بعدن توی یوتیوب بزن ببینی استار وارز تیوری. آره این نیاه چند سال پیش چنلش رو شروع کرد، رفت یهو رو 3.5 میلیون سابسکرایبر. خب 3.5 میلیون سابسکرایبر گرفت مثلا بعد از مدت میگم 1.5 سال. الان مثلا یه حدود 400,000 دلار ماهی از یوتیوبش پول در میاره. مثلا این عجیب غریبیه تو ایران دیگه. بعدش آره میدونیم و ایرانی هم هستش مثلا، ولی حالا مثلا چون اصلا فارسی صحبت نمیکنه کسی اصلا نمیدونه، قیافش اصلا شبیه ایرانیانی، چشاش سبز اصلا این مدل اصلا شبیه خارجی‌ها. آره مثلا همین مثلا نیومده هیچ وقت جامعه ایرانی بگم مثلا من ایرانی همچین چنلی دارم، اگه بیاد فکر کنم صدایی بکنه تازه بفهمم اگه پسر ایرانی مثلا همچین چیزی داره. حالا فکر کنم بعد از این ویدیو هم مثلا دنبالش در بیارن این قضیه رو. ولی که الان هم از توی خود فیلم استار وار از توی هالیوود ازش خواسته که بیاد توی پروداکشن جدید ویدیو باهاشون همکاری بکنه، انقدر چنل یوتیوبش بزرگ شده. آره مثلا این شمشیرای استار وار هستن، یه شمشیرایی هستش که مثلا میتونید کالکتشون بکنید، جمعشون بکنید. من نگاه نمی‌کردم قبلا، چند تا ویدیوش دیدم یاد گرفتم. بعد مثلا این شمشیرا رو دونه‌ای مثلا 100 تا 200,000 دلار میخره. دونه‌ای بعد مثلا یه دیوار داره شمشیرا رو چیده اونجا. آره همه رو چیده، مثلا بزرگترین کلکسیون شمشیرای استار وار داره. خب بعد مثلا یه دونه شمشیر رو داشت توی جعبه اومده بود داشت آنباکس می‌کرد، بعد مثلا خودش داشت ورمی داشت دستش اینجوری میلرزید. بعدش آره این چقدر مثلا 400,000 دلار این شمشیر است. مثلا چرا رفتی اینو خریدی؟ من خیلی دوست داره دیگه، علاقه خیلی زیادی به این قضیه داره و اینا داره واسش پول میسازه. مثلا همین این اتفاقا خیلی باحاله. توی
مغازه‌ای کار میکرد، اون مغازه ساعتی $10 بیشتر مثلا درآمدش نبود. یه مغازه پروتئین میفروخت، پودر پروتئین میفروخت. آها پودرشو. بعدش من پودر پروتئین، بعد از یه مدتی من ازش خبر نداشتم، باباش به من زنگ زد گفت آره ما دنبال خرید یه خونه هستیم برای نیا $12 میلیون. گفتم $12 میلیون میخواد نیا خونه بخره؟ بگو آره. بعد گفتم چجوری چی شده؟ بعد گفتش که آره مثلا اینو سرچ کنی میبینی. من رفتم اونجا تازه فهمیدم، چون خیلی در خفا داشت اینو میبرد جلو. یعنی متاسفانه یه چیزی که ازش خیلی اولش ساپورتت نمیکنن. دقیقاً آره. میدونی اولش همین میگن مثلا این که نمیشه. مثلا من خودم همینطوری بودم، با اینکه مثلا این همه از خودم بیزنس ساخته بودم، نمیدونم آدم موفقی بودم، انگلیسی کار میکردم، وقتی اومدم فارسی کار کنم واسه دور و بریای خودم مثلا خیلی‌ها مثلا میگفتن مثلا چی شد داری فارسی الان کار میکنی؟ اصلا ایرانو که ول کن، حالا مثلا به چه دردت میخوره یه سری آدم تو ایران بخوام ببینن ویدیو تو. یه سری اذیت میکردن، خیلی اذیت میکردن. حالا الان همشون نمیام میگم مثلا میتونی ویدیو با هم دیگه بگیریم مثلا. این همیشه هست، این یعنی همیشه هست. من خودم به اوایل میگفتن که این کارا چیه، مثلا یوتیوب حالا زیاد فرهنگ سازی نشد، این کارا چیه، دلغک بازی، میای جلو دوربین چیکار میکنی، نمیدونم مثلا چالش میری و اینا. بعد الان حالا همشون میگن خب به ما هم یوتیوب یاد میدی، بگو اینم یوتیوب چجوره، داستانش چیه فلانه. میگم برو سرچ بزن میفهمی چیه. دقیقاً. یه سوال، بهترین روشی که میتونی توی یوتیوب رشد کنی چیه؟ یعنی فکر میکنی مثلا شورتس ها خیلی بیشتر بهت کمک میکنن، فیلم ها بیشتر کمک میکنن، ویدیوهای چند دقیقه‌ای بسازی بهتره؟ میخوام میذاره توضیح بدی در تو تجربه یا سبک کاریو کنن؟ هر جفتشو. این سبک کاریو بخوام بگم، من کلا 3 تا چیزو میگم. این 3 تا چیز یعنی بچسبی به یوتیوب واقعا درست کار کنی، یعنی 100% چنل گرفته خیلی هم خوب روش میکنه. اول اینکه موضوع رو بدونی چیه، موضوعت مثلا چه موضوعی میخوای کار بکنی، بعد ویوش چقدره. الان مثلا من میام جی تی ای میدم، هیچ وقت نباید انتظار میلیونی ویو خوردن داشته، چون سقف ویدیو مثلا ویو این ویدیو مثلا 300 400 کیه. اول باید بیایم سقفش رو در نظر بگیریم، ببینیم موضوعی که میخوایم کار کنیم چقدر مثلا چی میگم مخاطب داره که بیاد این ویدیوی تو رو ببینه. بعد موضوعی که پیدا کردیم مرتب کار کنیم. این استمرار و تکرار خیلی خیلی مهمه. یعنی یکی میاد مثلا شنبه تا چهارشنبه هر روز ویدیو میده، بعد از شنبه بعدش مثلا شنبه رو نمیده، دوشنبه رو میده، هفته بعدش دوباره 3 روز میده، 3 تا ویدیو میده، 4 تا مثلا میده. کلا اینجور کلا قاطی باطی، یعنی یه الگوریتم خاصی نداره ویدیو دادنش. این استمرار داشته باشه و تکرار مثلا مرتبی داشته باشه، این خیلی خوبه. من خودم دیلی شروع کردم و دیلی جواب داد. بعد دیلی یوتیوب هم اینجوره که مثلا من 1 ماه دیلی کار میکنم، تو اون 1 ماه نتیجهش میبینم، نتیجهشو تو ماه بعدی نشون میده یوتیوب. اینش خیلی مهمه. استمرار داشته باشه، موضوع خوب داشته باشه و اینکه موضوع ترند هم مثلا استفاده بکنه. مثلا من بیام یه بازی 10 سال پیشو درست کنم، یا مثلا یه خبری که برای 10 سال پیشه رو بیام دوباره مثلا بگم، مثلا خبره رو بیام مثلا راجبش یه گیم بسازم، یه سناریو بچینم، اون اصلا ویو نمیخوره. مثلا از موضوع ترند بیایم استفاده بکنیم خیلی بهتره. این سه تا رو رعایت کنن این اوکیه. بعد شورت ویدیو هم بخوام بگم، شورت ویدیو سابسکرایب فقط میاره، یعنی ویو اصلا نمیاره، یعنی کمک نمیکنه که مثلا ویوتون بره بالا اینا. بعد یوتیوب اینجوریه که اگه تعداد سابسکرایبت کم باشه، ویوت بیشتر از تعداد ساب باشه، بیشتر ویدیوهاتو ساجست میکنه. یعنی مثلا من 100 تا سابسکرایب داشته باشم، ویو هم 50 تا باشه، 50 کا باشه، خیلی کمتر ساجستش میکنه. ولی نه مثلا 50 کا ساب داشته باشم، 100 کا ویو بخوره، ویدیوهای 8 دقیقه هم اونو خیلی بیشتر ساجست میکنه. شورت ویدیو مثلا اگه بخوام پیشنهاد بدم، ماهی یه دونه یا 2 تا خیلی خوبه. ولی بیشتر باشه کنم به چنل آسیب میزنه، فقط سابسکرایب میاره دیگه. الان مثلا چنل داریم 500 600 کا ساب داره، ولی ویوهای 8 دقیقه‌اش مثلا نگاه می‌کن، ویدیوهای بالای 8 دقیقه‌شو مثلا ویوهاشون بین 15 کا و 20 کا ایناست. یعنی اصلا 700 کا 600 کا ساب کجا، مثلا اون تعداد ویو ثابتش کجا. مثلا شورت بیشتر آسیب میزنه. آسیب میزنه. پس اوکی، خب خیلی خوب شد من اینو متوجه شدم خودم. یعنی سابسکرایبرایی که شورتس ها میارن نمیان فیلمای کاملتو نگاه کنن، چون فقط یه چیزی رو دیدن خوششون اومده. مثل اینستاگرام فالوورا. آره دقیقاً. فالو میکنه، خدافظ ما رفتیم. ولی اونی که 8 دقیقه میبینه، یعنی اصلا از اون 8 دقیقه مشخص که 2-3 دقیقه شو دیده، یعنی 2-3 دقیقه زمان گذاشته که شما رو دیده. ولی اونی که شورت میبینه کلا 50 ثانیه، اون 50 ثانیه 10 ثانیه‌شو به زور ببینه دیگه، یعنی فقط رد میکنه و میره. درسته، اوکی متوجه شدم. اون وقت واسه ویدیوهای یوتیوب بهتر چند دقیقه‌ای باشه؟ این سوالیه که خیلی‌ها پرسیدن. ویدیو یعنی مثلا یه مثلا ببین، مثلا من ویدیوهای 40 دقیقه‌ای میذارم، خب میاد واچ تایم میخوره مثلا هزاران ساعت که میبیننش، درسته؟ بعد میام ویدیو 10 دقیقه‌ای میذارم، اون واچ تایمش یهو میاد خیلی پایین، به خاطر اینکه خب 40 دقیقه‌ای بیشتر میبینن تا 10 دقیقه‌ای رو. بعد از اوریج چنل هم میاد پایین‌تر. دیدی بعضی موقع اون چیز نمیفته.
آره اوریج وقتی میام مثلا 5 تا ویدیو 40 دقیقه میذارم، بعد یه ویدیو 10 دقیقه میذارم، واچ اورزش میاد پایین، واچ اورز اوریج چنلم، و احساس میکنم این ضربه میزنه به ویو اون ویدیو. یعنی همیشه کمتر ویو خورده همچین چیزی، با اینکه میان بیشترشو میبینن ها. یعنی از اون 40 دقیقه مثلا میان 10 دقیقه‌شو میبینن، از این 10 ولی از اون 10 5 6 دقیقه‌شو میبینن. 5 6 دقیقه دقیقاً 50 60% 10 دقیقه رو میبینن، ولی مثلا 20% 40 دقیقه رو میبینن که این باید بهتر باشه که مثلا 50 60% ویدیو تو میبینن. ولی به خاطر اینکه میاد اوریج اورزش پایین، اوریج چنلت، اون به نظر من خراب میکنه کارو. نظر تو چیه؟ این شاید به خاطر اینه که ویدیوهایی که میدین بیشتر اگه مثلا بالای همون 30 دقیقه باشن، انگار چنل یه جور عادت میکنه که به این تایم، یعنی مثلا سبک کاری شما اینه که 30 دقیقه ویدیو بدین، بعد یه دونه مثلا تایم کم میدین، اون اوریجش اونجور پایین میشه، مثلا اونم شاید مثلا با این اشتباه میگیره که اینم انگار یه 30 دقیقه بوده که مثلا چند دقیقه شو دیدن. شاید یه همچین چیزیه، چون من ویدیوهای تایم بالا زیاد ندادم، اینو دقیق نمیتونم بگم که مثلا درسته یا غلطه، ولی کلا مثلا ویدیو رو من تایمی بخوایم پیشنهاد بدم اینه که تا میتونید کوتاه باشه، یعنی ویور رو نگه داره، یعنی شده 8 دقیقه باشه ولی اون 8 دقیقه رو ببینه، نه اینکه 20 دقیقه باشه بیاد 8 دقیقه رو ببینه. ولی ویدیو کلا تو یوتیوب اینجوری که باید بالای 8 دقیقه باشه برای مانیتایز و اینا، حالا بخواید درآمدی حساب کنی بالای 8 دقیقه باشه، بعد بالای 8 دقیقه باشه مثلا یه دونه تبلیغ، 2 تا تبلیغ پلی میشه، بالای 15 دقیقه باشه بین 3 تا 4 تا تبلیغ پلی میشه، بالای 22 دقیقه باشه تقریبا مثلا بیشتر میشه این تعداد تبلیغات. ولی خب بستگی به حالا موضوعی که حالا اون ویدیو داره و اینا، بستگی به اون داره که چقدر مخاطب رو نگه داره. من خودم مثلا ویدیو رکورد میکنم، ویدیو مثلا میشه 2-3 ساعت رکوردش مثلا خامش برای چالشیا، بعد اونو مثلا ادیتور ادیت میکنه میگه مثلا ویدیو 25 دقیقه شو، بهش میگم که شده مثلا اون 25 دقیقه رو بازم کمش کن، بکن به مثلا 15 دقیقه، مثلا کمترش میکنیم، ولی از اون مثلا اوریج ویوه بره بالا، واچ تایمش بیشتر باشه. درسته. پس یعنی اون واچ تایمی که روی ویدیو میمونن خیلی مهمه توی قضیه‌ای که یوتیوب ساجست بکنه ویدیو رو، چون میدونه یه چیز جالبیه که مثلا دارن نگاه میکنن. بعد کامنت های فارسی و انگلیسی من دیدم خیلی میگن کامنت انگلیسی بذار، منم دیگه جدیدن به همه میگم کامنت انگلیسی بذار. بچه‌ها این ویدیو رو میبینی کامنت لطفا انگلیسی بذار. آره این واقعا تاثیر داره، یعنی من خودم تستش کردم و واقعا هم جواب داده. اومدم مثلا سابسکرایب میکنی، الان من چنل شما رو سابسکرایب کنم، احتمال حذف شدن پاک کردن اون ساب خیلی زیاده، یعنی احتمال 70-80% احتمال داره که پاک بشه همونجوری که داره پاک میکنه. ولی من شما ویدیوتون رو ببینم، بعد بیام لایکش بکنم، بعد برم یه کامنت انگلیسی بذارم، بعدش سابسکرایب کنم، اون 100% ساب حساب میشه. برام میگن که کامنت انگلیسی بذارید، یوتیوب دیگه بات حساب نمیکنه، کامنت انگلیسی میذارید بعد مثلا سابسکرایب کنید، اونو همونجا حساب میکنه. ولی نه، همون اول بیاین ساب بکنی اون 100% پاک میشه. اساسا بهتره من یه ویدیو فقط بسازم در رابطه با این قضیه پست بکنم که بچه‌ها کسایی که میبینن قشنگ متوجه بشن، بخاطر اینکه خیلی داره میریزونه، اصلا خیلی نامردیه. الان خیلی بهتر شده، یعنی الان ریزش میکنه. حالا نه ها، کلا مثلا ویورایی که توی یوتیوب هستن، مخاطبایی که یوتیوب داره، مثلا همه دیگه آشنا شدن که آقا مثلا من اگه این کارو کنم یوتیوب سابم پاک میشه، زنگوله نوتیفیکیشن رو روشن نکنم مثلا این حساب نمیشه. این الان ویورا دیگه مثلا شناختن. ولی مثلا 3-4 سال پیش اینجور بود که مثلا هیچ کس نمیدونست مثلا کامنت انگلیسی بذاری مثلا ساب حساب میشه نمیشه اینا. من چنلم یادمش 7 یا 8 ساب داشتم، اون چنل الیکس شاد اولیه 7-8 ساب داشتم، ولی چنل مثلا سابی که حساب کردم 400 تا بود. یعنی من 1000 تایی شدن سخت ترین کارم بود، یعنی تو عمرم انجام دادم، خیلی سخت بود. مثلا 100 شدن واقعا راحت بود، اون 100 شدن اصلا راحت 100 شدن، ولی خب این 1000 تایی خیلی سخت بود، چون اون موقع مثلا ویورا نمیدونستن که چیکار کنن تا سابا حساب بشه. درسته. یه سوال دیگه ازت بپرسم، درآمدی که داری از یوتیوب در میاری و چی کار میکنی؟ درآمدو حالا جمع میکنی، سرمایه گذاری میکنی، چی کار میکنی؟ آره یکمیش که سرمایه گذاری میشه، یکمیش که خرج خود ویدیو ها میشه، یعنی ویدیوهای چالش که رکورد میکنم، حالا وسایلی که برای ویدیو ها میخوام خرج اونا میشه، بقیه‌اش هم مثلا سرمایه گذاری و حالا خرجیه مثلا ماهیانه و اینا. تو چه چیزی سرمایه گذاری میکنی؟ سرمایه گذاری الان احتمالاً یه بیزینس حالا جدید بر خودم میخوام یه راه اندازی بکنم، حالا نمیگم یه سورپرایز استورم بشه، یه بیزینس هم راه اندازی کنم. الان فعلا یه چند ماه رون تمرکز کردم که اونو اوکیش بکنم. قبل اونم سرمایه گذاری حالا بود روی ملک و ماشین و حالا همون ترید و بازار ارز دیجیتال و اینا هم بودم. پس یه اونا هم فعالیت داری؟
آره خیلی کم، مثلا اونقدر هم چیز نبود حرفه‌ای و اینا. خیلی عالی. اگه بخوای یه چیزی به کسایی که میخوام بیان وارد یوتیوب بشن نصیحت بکنی که آخرین نصیحتی باشه که ویدیو رو جمع بکنیم چیه؟ شروع کنید. فقط شروع کنید. یعنی این اشتباهیه که همه یوتیوبرها میکنن. من خودم هم این اشتباهو نکردم. من خودم هم استارت کردم با بدترین کوالیتیم شروع کردم. یعنی مثلا همه اینجورن که مثلا از دوستان میخوان شروع کنم، بهش میگم میگه یوتیوبر میخوام بشم، میگم خب شروع کن. میگه نه بذار مثلا بک‌گراندم این نورو داشته باشم، بک‌گراندم اون کارو کنم، میکروفون خفن بخرم اینا. مثلا با همین حرفا این 4-5 ماه گذشت. اون همون 4-5 ماهو شروع میکرد با بدترین کوالیتی هم کار میکرد، کم کمش با 100 تا سابو داشت. یعنی یه ویدیوهای داده و یه تجربه‌ای کسب کرده بود و اینا، سابسکرایبش هم داشت. من میگم شروع بکنید، بعد موضوعتون رو مشخص بکنید چه موضوعی باشه. مثلا یه موضوعی نباشه که توش هر ویدیویی بیایم بزن چالشی و ولاگ و اینا همه ترکیبی نباشه. مثلا موضوعشون رو مشخص کنن و مرتب کار کنن و انتظار نداشته باشن که زود پیشرفت کنن و به درآمد برسن. یعنی این ذهنیت که من میخوام 4 ماه به این مثلا پله برسم، این خیلی اشتباهه. مثلا کار بکنن، این تکرار و استمرار داشته باشن، خودش به موقع نتیجهشو میده. 100% جواب میده. خیلی عالی. دمت گرم. مرسی که خیلی ممنون که بعد مرسی از بچه‌هایی که ویدیو رو دیدن. دمت گرم. خیلی خوشحالم از این که میبینم واقعا جوانایی مثل تو هستن که انقدر انگیزه دارن، انقدر کمک میکنن به بقیه حتی که یاد بگیرن. نمونه خیلی بارز از یک جوان موفق توی ایران با این همه محدودیت ولی کار درست. دمت گرم. مرسی ممنون که ما رو دعوت کردیم این به پادکست خفن. و هم پیشنهادی هم که بخوام به بچه بدم، فقط به چیزی که علاقه دارین شروع کنید جدی. یعنی بهانه فقط چیزی که تو ذهنمونه دیگه. بعد باور داشته باشم به کارشون. یعنی من این اولین لوحه‌مو گرفتم دستم، اصلا خوشحال نبودم یا ذوق نکردم، انگار این لوحه رو من قبلا 10 بار گرفته بودم دستم. یعنی اول ذهنیت از این ذهنیت رو درست بکنن، بقیه پله‌ها که خودشون درست میشه. خیلی جالبه حرفایی که میزنی، یه جورایی اصلا خود منو یادآوری میکنه از احساسایی که خودم دارم. یه آقای چند روز پیش یه ویدیو فکر کنم ساختیم مثلا دربارش، ازم توی پادکست هم شده، ازم پرسید که فکر کنم سهیلم بود، فکر کنم سهیل اقتصادی از من پرسید که $1,000,000 اول تو که ساختی چه حسی داشتی؟ گفتم واقعا حس خاصی نداشتم، به خاطر اینکه تو ذهنم خیلی زودتر ساخته بودم و خیلی مهمه. رفته بودم جلو سرمایه گذاریش کرده بودم که برم برای بعدیش. یعنی اصلا قبل از اینکه بخوام کامل بسازمش سرمایه گذاری کرده بودمش. و این چیزی که میگی دقیقاً همینطوره. وقتی که باور داشته باشی، تو ذهن خودت قبول داشته باشی و بدونی که داری مسیری که میگی درسته، با حتی همه چالشایی که داره، همه سختیایی که داره، سرتو باید بندازی پایین و بری، بدون اینکه بذاری صداهایی که در کنار گوشت هستن تو رو از تمرکزت دور بکنن. من رو پوست کنده بخوام بگم، مثلا همون اوایل که میگم 8 فروردین چنل مثلا گیمو شروع کردم، اون موقع که شروع کردم من مثلا آدمی بودم که مثلا اطرافیانم کتاب میخوندن، به من گفتن کتاب بخون، من گفتم نه بابا کتاب چی، اصلا ولش کن بابا، کی حال داره کتاب بخونه. من یعنی همچین آدمی بودم. و یه بار نشستم کتاب خوندم، اولین کتابم قورباغه رو گورت بده بود، اشتباه نکنم اون بود. اولین کتاب اونو خوندم، بعد دیدم که نه مثلا یکم جالب تره. بعد چند تا کتاب خوندم و واقعا ذهنیت آدمو تغییر میده. اون ذهنه که تغییر کرد، من همونجا رشد چنل رو دیدم. یعنی فهمیدم که این ذهن رو آماده بکنی، باور داشته باشی به کارت و آینده‌ت و مثلا هدفاتو مشخص بکنی، 100% بهش میرسی. غیر ممکنه که نرسی. دقیقاً من همینطوری بودم. منم کتاب میگفتن بخونم، کتاب اصلا کی حال داره بشینه کتاب بخونه؟ کتاب چیه؟ دقیقاً من اولین کتابی که خوندم گفتم واو، احساس میکنم زندگی یه آدمو یه بار زندگی کردم. آره دقیقاً. و وقتی حالا یه سری کتابایی هستن، مثلا خود آقای مانی خوشبین کتابی داره اسمش دریونه. دریون میشه کلمه ترجمه مستقیمش میشه دریون، یعنی رانندگی کردن. خب یعنی اینو مثلا رانندگی کردم، ولی در اصل دریون اینجا که استفاده میشه یعنی که این مسیری که حالا رفته رو هدف داره طرف، میدونی، یعنی دریون هدف داره، واسه اون هدفش داره کار میکنه. و این کتاب خب زندگی نامه خودش بودش. وقتی که خوندم احساس کردم یه بار زندگی مانی خوشبین رو زندگی کردم. خیلی جالب بودش. آره واسه همین 100% منم میگم واقعا بشین کتاب بخونی، کتاب زندگی من عوض کرده. همین الان علیرضا هم داره میگه که زندگی علیرضا هم عوض کرده. زندگی خیلی آدم رو عوض کرده. بچه‌ها تا اینجای ویدیو رو که دیدین دمتون گرم. لایک و شیر و سابسکرایب یادتون نره. پس از این ویدیو چی یاد گرفتیم؟ اینکه کامنت انگلیسی بذارین، بعدش لایک کنین
بعدش سابسکرایب بکنید، اون زنگوله رو هم بزنین که حساب بکنید. چون بعضی موقع مثلا من ویدیو میبینم 40,000 تا ویو خورده ویدیوه و مثلا 200 تا لایک خورده. این مثلا همچین چیزی امکان نداره. این واسه اینکه یوتیوب اذیت میکنه و پاک میکنه. آره خیلی پاک میکنه. دیگه عادی شده واسه ماها دیگه پاک کردن. مثلا میگم علی ویوت اینقدر پاک شد، اب نداره. اینقدر لایکت پاک شد، اب نداره. من با کامنتامو رفرش میکنم، کامنتام داشت پاک میشد. خیلی خوب بود. همینطوره دیگه. منم مثلا یوتیوب، مثلا تو یوتیوب الان مثلا دیروز شده بودم مثلا یه عددی، بعد رفرش کردم مثلا 40 نفر ریخته بود. گفتم ای بابا دوباره بعد 40 نفر خیلی داستانه دیگه. عادت میکنیم، یعنی به این شرایط عادتم نکنیم مجبوریم که عادت کنیم. ولی اگه یه روزی یوتیوب توی ایران آزاد بشه و دیگه فیلتر نباشه که باید فکر کنم دیگه بعد از یه مدتی واقعا آزاد بشه، چون دیگه واقعا الان شده یه جای آموزشی. آره الان که همه جور آدمی هست، یعنی از معلما بگیریم و کارمندا دیگه، همه هر کی هر مهارت داره دیگه آموزش داره میده دیگه. و به نظر خیلی هم خوبه. مطمئنم میشه. دقیقا من مطمئنم که یه مدت بعد از یه مدتی یوتیوب توی ایران آزاد میشه و وقتی آزاد بشه اون کسانی که مثلا مثل تو که توی یوتیوب این همه سال کار کردن یهو میرسن به جایی که واقعا اکانتشون باید باشه، میدونی؟ یعنی فکر کنم در عرض 1 ماه میلیونی بشید، میدونی؟ و خیلی احتمالش زیاده و اون موقع است که تازه شروع میکنی این دونه‌هایی که کاشتی ازشون بهره برداری میکنی و به جایی که توی این دنیای مجازی لیاقتتونه میرسی. بچه‌ها دیگه ما رفتیم، فعلا تا برنامه بعد.